من تو رو هیچ وقت فراموش نمی کنم. خودم رو میشناسم. فقط با گذر زمان به نبودت عادت می کنم. درد نبودنت منو قوی تر نکرد، فقط بیرحم هم کرد. مگه من چی میخواستم جز عشق و آرامش و محبت؟ خیلی برنامه ها داشتم ولی حیف شد. یادت ازت پرسیدم چطور با اینکه اینقدر فاصله بینمونه دوستم داری؟ بعد تو گفتی وقتی ریشه یه رابطه محکم باشه فاصله مهم نیست. یادته؟ از چی شد؟ دیگه ترس از دست دادنت رو ندارم، چون دیگه نیستی. من موندم و جای خالیت. من در حال غرق شدن بودم و تو آب بیشتری اضافه کردی. اگه برگردی و من مرده باشم چی؟ میشه با دستای بیجون موهات رو نوازش کرد؟ من داشتم میسوختم که تو اومدی و منو بابت بوی خاکستر مقصر دونستی. اگه خدا درباره اندوه من ازت سوال کرد چی؟ در آخر رهام کردی، منیو که هزاران بار گفته بودم از رها شدن ها خستم. اون روزی که رفتی حذف کردم تمام چیزایی که ازت داشتم و پیامامونو، عکساتو، حتی شمارتو، فقط به این خیال که فراموشت کنم. اما هنوز تصویرت تو سرمه. وقتی که به ماه نگاه میکنم، وقتی که دارم راه میرم، حتی وقتی که تو کافه تنها نشستم و زوجای خوشحال رو میبینم. تنها چیزی که ازت مونده فقط تصویرایی تو سرم نیست. وایس اولین باری که بهم گفتی دوست دارم رو هنوز دارم. یادم رفته بود حذفش کنم. به طور اتفاقی دیشب پلی شد. تو هوای سرد روی نیمکت تو حیاط ساعتها به افق خیره شدم و به این فکر کردم که چقدر خوب میشد اگه بودی. اما همه چیز خراب شد، جوری که دیگه درست نمیشه، حتی اگه برگردی. با اینکه دورم خلوت نبود، تا فهمیدم دوستم نداری، احساس تنهایی کل وجودم رو گرفت. تو همه من بودی. حالم مثل بیدار شدن تو غروب پاییزه، با چراغای خاموش و خونه خالی. اما من هنوزم امید دارم که میبینمت. نمیدونم کی، کجا، چطور یا حتی تو چه موقعیتی. فقط امید دارم. گاهی وقتا با خودم میگم یعنی الان داره چه کار میکنه؟ خوابه یا بیدار؟ میگم نکنه با آدم اشتباهی باشه. بعد کلی فکر کردن یهو به خودم میام و میگم تموم شد. شاید اون پیش یکی دیگه خوشحاله و به کل منو فراموش کرده. و بعد سعی میکنم حواسم و با آدمای دورم ازت پرت کنم، اما نمیشه. بازم تو سرمی. این بود داستان ما. شروعی تلخ داشت با یه پایان باز. یاد نره که ما همه برام فرق داری و خیلی دوست دارم.